تابستان شما چه خیلی سرد شد. امیدوارم خیلی خوب خوش و ولی تابستان امسال من از سال گذشته که من در خدمت بودم و تقریبا 2 هفته پیشترک 20 روز پیشترک که حاضر همین رقم هست آمدم از خدمت جواب گرفته و علف درو کردم به خاطری که پدر حالشون خوب نبود و دیگه فرزند کرانه که هستیم باید این کار رو بکنیم. امسال هم چیکار کردم؟ از کار جواب گرفتم و گفتم که من هم از تلویزیون و هم از رادیو که کار میکنم اونجا جواب گرفتم، عریضه نوشتم و برای 2 هفته و شاید که حالی شما فکر کنید و بگید که دلشاد این قدر خود تعریف میکنی نه و میگه که این تا او تا نه. ببینید من امکان داشتم که پدر و خانواده من بگم که من از کار جواب نمیتونم و من خیلی کار مهم دارم و اونجا نمیتونم و تصور کنید همین عذابایی که من کشیدم دو چندش پدر و مادرم میکشیدن در اینجا و ولی من میدونم که اکثریت شما همین کار کردگید نه برای کدام از یک کار گذاشتن بهانه پیش آوردگید. اینا هم تو یک بهانه هستن، بهانه پیش آوردگید که از کارم جواب نمیتین و یا که فلان و بسمدان خلاصه شما نمیوید و این خیلی بد است. به خاطر که من فکر میکنم که اصلا نفرای عزیزی که من داریم همین ها هستن، پدر و مادر هستن و اکثریت وقتی که از دست میدهند بعد آه و ناله و چیزا میکنن که ما خدمت نکردیم و فلان و بسمدان و این چیزا، یعنی آه و ناله میکنن که الکی هیچ سودی ندارد. برای همین در زنده بودن شون باید همین کارو را کنیم. امروز آخران روزی علف درو علف پروری است که آخرین بند میبندم و اون میبراریم و با همین تمام. و گفتم که این 2 هفته خیلی سخت گذشت، از سال گذشته دیده خیلی سخت گذشت، ولی به هر حال مهم که از پسش برآمدیم به قاله و اینا همین احساسای چند لحظه اینا هستند که ما همین که یک خورسندی شد یک چیزی شد حتما اون درد و این چیزا را فراموش میکنیم. یعنی انسان همین گناه است و اینا بارها من تجربه کردم و شما هم که همین تجربه را دارید.
خلاصه تشکر که آبونچی این کانال هستید و برای 2 هفته که بود تا ایستگاه نشد سببش همین بود. یعنی از همه سبب اساسیش همین بود که من در الفدره بودم که ما یک قطعه زمین ندارم که اینجا خیلی پست و بلند است و الفدره کردن و بستن و برآوردن این چیزا خیلی مشکل است اینجا. برای همین 2 هفته دست داد که ما از پسش بعد باید تمام کنیم و تشکر که تا اینجا بودید و هفته های آینده نصیب چیکار میکنیم باز از پی ایستگاه و نوار های جالب دیگر میشویم. شما ابونه شدن و لایک ماندن و کامنت نوشتن فراموش نکنید. تشکر دلشاد مواد شد درباره امکانات سریع شهر ایسار تهیه میکرد. ما با هم چندین بار با هم آمدیم و صحبت کردیم از جمله درباره امکانات ها و مکان های موجوده مشکلی هاشون، حتی دلشاد به همون هاستل و مهمانخانه های موجوده و همون مکان های تاریخی از جمله همون خربوزه و قلعه ایسار و دره الماسی و همین جا رفت دید و همین مشکل همین مسئله را از زاویه های گوناگون و از دیدگاه گوناگون یعنی تهیه و نشر کرد. و این یک بهانه دیگر که شما این طول 2 هفته اگر چقدر عذابی کشیدگید فراموش می شود. سلامت باشد هر نفر که اینجا پیوست بود پیگیری میکند. کوشش میکنیم با توان با بودن امکان نوارهای خوب و جالب پیشنهاد شما کنیم. از شما فقط همین خواهش میشود که لایک مونید، کامنت بنویسید، ابونه شوید و با دوستایتون که با خواندن و با افکار جامعه که میخواهند رشد کند تاثیرگذار هستند و میخواهند باشند تقسیم کنید که ما از همین دستگیری های شما پیشرفت میکنیم و نیرو میکنیم تا که از این هم نوارهای جالب تر کنیم. حالا همتون با خدا نزدیکانه احتیاط کنید.